با سلام و خوش آمد به همه دوستانی که در این نشست حاضرند و به ویژه دوستان انجمن سوتای آلمان که خودشون از برگزار کنندگان این نشست شمرده می شوند و دوستانی که در آینده این گزارش این گرد همایی رو می بینند. سخنران امروز ما آقای دکتر یونس جلالی هستند. من با این برداشت که علاقمندان زندگی نامه کوتاه ایشون رو در دعوتنامه خوندند، در این گفتار بیشتر به پژوهش‌های ایشان درباره رشد دیرهنگام می‌پردازم. تنها به کوتاهی بگویم که ایشان از دانشگاهیان و دانشمندان برجسته حوزه انرژی فسیلی هستند که از دوران دانشجویی به پژوهش در چشم‌اندازهای پیشرفت در ایران توجه داشتند. شاهد این مدعا 3 کتاب با ارزشی است که به زبان‌های انگلیسی و فارسی درباره زندگی دکتر تقی ایرانی، یکی از پیشروان اندیشه روشنگری در ایران، منتشر کرد. در حال حاضر 21 کشور جهان در زمره کشورهای صنعتی پیشرفته و 156 کشور در شمار کشورهای در حال رشد به شمار می‌آید. به عبارت دیگر موضوع رشد دیرهنگام همچنان مسئله جهانی به شمار می‌آید. هم از این رو سازمان ملل متحد به ویژه از آغاز قرن 21 در جستجوی راه‌حل‌های عملی برای این موضوع بوده است. در سال 2015 در نشست سازمان ملل در نیویورک برنامه 17 ماده‌ای برای توسعه به تصویب رسید. در این برنامه تدابیر و راهکارهایی پیشنهاد می‌شوند که کشورهای در حال رشد میبایست صرف نظر از نظام سیاسی حاکم بر آنها در راه غلبه بر عقب ماندگی به کار بندند. مهمترین راهکارهای این الگو برای پیشرفت نوسازی فرهنگی و صنعتی و افزایش بهره‌وری اقتصادی، بهبود بهداشت، آموزش، برابری زن و مرد و حفاظت از زیست بوم است. عنوان این برنامه صلح و پیشرفت برای مردم و برای کره زمین و هدف بزرگ آن ریشه‌کنی فقر تا سال 2030 میلادی بود. لازم به بیان نیست که در این فاصله جنگ بر سر مردم جهان سایه افکنده و حفظ امنیت ملی به یکی از دغدغه‌های اصلی تبدیل شده است، در حالی که شمار مردم نادار نیز در سالهای اخیر افزایش یافته است. آقای دکتر جلالی از این چشمانداز غافل نیستند، اما کانون پژوهش‌های خویش را در کشورهای کمشماری قرار دادند که در این فاصله به رشد چشمگیری دست یافتند. ایشان نشان می‌دهند که وجه مشترک این کشورها کاربرد تدابیر و سیاست‌گذاری‌هایی است که صرف نظر از هویت سیاسی نظام حاکم بر آنها برای پیشرفت ضروری می‌نماید. تجربه چند دهه آشنایی کارشناسانه با سازوکارهای رشد در این کشورها به ایشان امکان داده است که جمع‌بندی عبرت‌انگیزی از تاریخچه پیشرفت آنها به دست دهند. باید گفت که این زندگی نامه یکی از فرصت‌های معدودی بوده است که روزگار برای ما به ارمغان آورده است. گویی که مردم ایران یکی از مغزهای نخبه خود را به مأموریت 40 ساله‌ای برای شناسایی سازوکارهای پیشرفت در گوشه و کنار جهان روانه کردند تا درس‌هایی را که از کامیابی کشورهای رشد یابنده آموختند برای آنان روایت کنند. ما هم بسیار خوشحالیم که از نخستین علاقمندانی هستیم که این درس‌ها را دریافت می‌کنیم. آقای دکتر جلالی خواهش می‌کنم بفرمایید. بسیار خیلی متشکرم دکتر طاهری عزیز، شما کار منو مشکل کردین چون حالا انتظارات مقدار میره بالا.
و امیدوارم بتونم یه مطالب مفیدی در اختیارتون بگذارم. در ضمن خواستم از همه دوستان تشکر کنم، به اصطلاح انجمن گفتمان برلین، خود شما دکتر مکی، جناب احقری و بقیه دوستان، و خب انجمن سوتا که نام بردید شما. ببینید، به طور کلی من میخوام خیلی وفادار بمونم به عنوان بحث که همونطور که شما توضیح دادید یک شاید نکته مهمش همین نظریه توسعه دیرهنگامه، ولی یه عنوان فرعی هم داره که اون هم مهمه، که به اصطلاح چگونگی برون رفت از وضعیت ناپایدار کنونی. البته منظور من از این، یعنی در واقع من میخواستم یک تم حالا شاید بشه گفت آکادمیک، ولی در واقع توسعه دیرهنگام قبل از اینکه یک نظریه باشه یک پدیده است. یعنی کشورهای متعددی رو به اصطلاح در بر گرفته، کشورهایی که به هر حال حالا به هر دلیلی از محور اصلی به اصطلاح تاریخ عقب افتادن، از قافله عقب افتادن، یه غفلتی کردن که اینا هر کدوم دلایل خاص خودش رو داره، و وقتی که متوجه این موضوع شدن خواستن خودشون رو برسونن، یعنی با یک نوع شتاب زدگی و با یک نوع عزم و با یک نوع به اصطلاح حرکت‌های خیلی عمدی سعی کنن فاصله شون رو با اون کشورهایی که جلوتر هستن کم بکنن یا اصلا از بین ببرن و به اصطلاح در مناسبات بین المللی یک موقعیت مناسبتر و بهتری داشته باشن. خب این یک تم خیلی کلی هستش و خیلی میشه حولش صحبت کرد. من میخواستم یه مقدار درباره اینکه از این نظریه ما در رابطه با موقعیت مشخص فعلی ایران چه برداشتی میتونیم بکنیم و چه نتیجه گیریایی که میخوایم بکنیم صحبت بکنم. یعنی یک تقاطع این دو موضوع، یکی وضعیت کنونی و اینکه تئوری به اصطلاح توسعه دیرهنگام چه چیزی به ما میده، چه بینشی به ما میده، چه مسیرهایی رو که ممکن است از دل شرایط فعلی بیاد بیرون برای ما روشن میکنه. علتش هم به طور کلی اینه که در کارهای علمی هم که خودتون هم بهتر میدونید، داشتن داده ها یک طرف مسئله است، ولی باید یک تئوری هم داشته باشید، یک تئوری فرضیه، یک نظریه که با کمک از اون تئوری بتونید داده ها رو پردازش بکنید، سنجش بکنید و ببینید در واقع چی پشت این داده ها نهفته است. بنابراین اگه ما به وضعیت فعلی الان نگاه بکنیم کمبود داده نداریم. یعنی مثلا به هر حال میدونیم در عرض حداقل 13 ماه اخیر یک اوضاع بسیار حاد و بحرانی رو به هر حال کشور پشت سر گذاشته دیگه. یک جنگ 12 روزه داشتیم که به اصطلاح حمله اسرائیل به ایران بود و در نهایت امریکا هم وارد این کارزار شد. بعد یک وقفه حدود 8 ماهه داشتیم، بعد دوباره جنگ از سر گرفته شد، جنگ 40 روزه رو شاهدش بودیم. و خب قبل از اون البته ما جنبش دیماه 1404 رو داشتیم، جنبش مردمی و سرکوب اون رو داشتیم. و بعد از این جنگ 40 روزه هم خب به هر حال یک دوران آتش بس حالا نسبتاً سست و از حدود 2 هفته پیش هم این تفاهم نامه اسلام آباد که طرفین امضا کردن و حالا قرار در زیر مدت مثلا 60 روزه با هم ایران و امریکا با هم بشینن و مذاکره کنن، ببینن میتونن مسائلشون رو حل بکنن یا نه. البته ما نمیدونیم عاقبت این چی خواهد شد، آیا مثلا بعد از این یا حتی اصلا قبل از پایان این 60 روز جنگ دوباره شروع بشه، یا اینکه نه واقعا روند به سوی یک نوع مصالحه و یک نوع به هر حال آشتی دو طرف هست. این واقعا معلوم نیستش. ولی این دوره 13 ماه پر از داده ها بوده. یعنی الان هم شما اخبار رو نگاه بکنید، مجلات یا به اصطلاح گزارش هایی که میاد پر از اینه که خب مثلا در کابینه ترامپ چه میگذره، روبیو چی میگه، ونس چی کار میکنه، یا اینکه نمیدونم فرض کنید لابی مثلا اسرائیل ایپک داره چی کار میکنه، یا اصلا در خود اسرائیل چه خبره، در خود ایران چه خبره، در ساختار قدرت، در هر حال بخش های مختلف
و در کل در منطقه، در لبنان، در خلیج و غیره و اینها. این داده ها خیلی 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 زیاده و به هر حال یک نوع به اصطلاح میشه گفت یک بروز یک پروسه‌ای که خب 47 سال ادامه داره. یعنی در واقع انقلاب، اتفاقی که افتاد این بود که یک نظامی روی کار اومد، البته یک ائتلافی بود در درجه اول، ولی خب بالاخره اون جریانی که دست بالا رو گرفت که به هر حال جمهوری اسلامی با اون ایدئولوژی خاص خودش و اینها، این یک نظامی که به هر حال نتونسته هنوز خودش رو توی سطح به اصطلاح بین المللی به عنوان یک نظام عادی و معمولی جا بندازه. هنوز زاویه داره، تعارض داره، استحکاک داره و از طرف به اصطلاح نظم غالب به عنوان حالا یک نظام مثلا سرکش یا مثلا نافرمان یا نمیدونم یاغی و اینجور چیزها محسوب میشه. میدونید خب این یعنی پروسه 47 ساله به هر حال در از این 13 ماه اخیر به یک نوع حالت به اصطلاح حادتری رسید، به یک نوع اوج برداشت و خب بعد از این هم حالا ما نمیدونیم چی خواهد شد. بنابراین برای اینکه ما بتونیم این مسئله رو یه ذره به صورت حالا علمی‌تر، آکادمیک‌تر، دانشگاهی‌تر نگاه بکنیم، من بیشتر میخوام روی همین نظریه توسعه دیر هنگام یک مقداری تکیه بکنم. من میکنم این میتونه به ما کمک بکنه که ببینیم چه چیزهایی ممکنه از دل این شرایط بیاد بیرون و عوامل تعیین کننده چیه که به شرایط به این طرف یا به اون طرف رقم بخوره. میدونید توسعه دیر هنگام هم به طور کلی هم توی گفتم به قبل از اینکه یک نظریه باشه یک پدیده است و شاید میشه به اصطلاح ریشش رو برگردون به اصطلاح به زمان انقلاب صنعتی، یعنی 250 سال پیش. یعنی ما تاریخ اروپا رو مثلا اگه نگاه بکنیم، وقتی که انگلستان به هر حال بعد از یک پروسه چند قرنی در رقابت با حالا کشورهای دیگه اروپایی تونست رو مسیرهای جدید بازرگانی دریایی و راه دور به حساب مسلط بشه، تونست اون سرمایه‌ای که از این کار جمع آوری کرده بود تقریبا در راه صنعتی کردن کشور بندازه و خب به یک کارگاه دنیا تبدیل شد و یک امپراتوری شد، مستعمراتی داشت و خب واقعا خودش رو از بقیه کشورها حتی در اروپا کشید جلو. بنابراین این که حالا یعنی بنابراین این واکنش خیلی طبیعی بودش. بقیه کشورهای اروپایی حتی به این فکر افتادن خب ما چطوری بتونیم ما هم بیایم جلو و در اون نقش و رولی که انگلستان برای ما در نظر گرفته خودمون حبس نشیم. میدونید یعنی به طور کلی نظریه این بودش که خب این انگلستان و امپراتوری انگلیسی یک انگلستان کشور صنعتی هستش، کشورهای دیگه تقریبا کشورهای زراعی، فئودالی یا نیمه صنعتی هستن و اینها هم نسبت به اون به هر حال مزیت نسبی که دارن هر کشوری به حساب در حد استعدادهای به اصطلاح بومی خودش مثلا فعالیت چه می‌دونم استخراج معادن بکنه یا استخراج فلزات یا فعالیت‌های کشاورزی و غیره و این مواد خام روانه انگلستان بشه و اون به عنوان کارگاه دنیا فرآوردهای صنعتی و چیزهای اینطوری و از اونجا درست بشه و بعد صادر بشه باز دوباره به این کشورها و یک چنین نظمی در واقع مستقر بشه. خب این یک واکنش خیلی شدیدی نسبت به این مثلا در فرانسه، در خود امریکا، در آلمان، در ایتالیا میدونید اینها به وجود اومدش. مثلا در فرانسه اصلا این خودش باعث جنگ‌های ناپلئونی شد بعد از انقلاب فرانسه. یعنی در واقع فکر ناپلئون این بودش که چون انگلستان خیلی پیشی گرفته و قدرت دریایی خیلی قوی هم داره نمیشه رفت اونجا باهاش مقابله مستقیم کرد، ولی ما شاید بتونیم قاره اروپا رو یک حصاری دورش بکشیم و اجازه ندیم انگلستان با قاره اروپا تجارت بکنه و اجازه ندیم به اصطلاح ناوگان‌های بازرگانی انگلستان بیان در بنادر اروپا لنگر بندازن. و خب این مسئله شد که مثلا باعث این شد که به هر حال ناپلئون به هر حال به اسپانیا به پرتغال حمله کرده، چون کشورهای دور و بر اروپا پیروی نمی‌کردن از این سیاستی که بهش میگن سیستم کانتیننتال، سیستم قاره‌ای که منظور قاره اروپا بود که اینو به
به صورت یک دژی تبدیل بکنه و اجازه نده انگلستان اون روابط خیلی منفعت زایی که داشت رو بتونه ادامه بده و اینطوری میخواست یک مقداری انگلستان رو پس برونه. میدونید حمله ناپلئون به روسیه هم همین بودش، به خاطری که تجارت انگلستان با روسیه ادامه داشت از طریق دریای بالتیک، که خب البته این منجر به شکست ناپلئون شد و خب در این پروژهش موفق نشد. ولی این اولین واکنش خیلی ملموس و مشخص در تاریخ اروپا بود که به این مسئله که یک تفاوتی بین کشورهایی که تقریبا همتراز با هم بودند، ولی خب انگلستان به خاطر یک سری حالا حرکت‌های هوشمندانه و خب به خاطر فعالیت‌های قبل در دوره تجاری تونست خودش رو کاملا متمایز بکنه از بقیه، یک موقعیت برتری بگیره و حتی یک نوع به اصطلاح سلسله مراتبی رو هم در دنیا برای خودش ترسیم بکنه و این رو سعی کنه تحمیل بکنه به بقیه. و بنابراین اولین واکنش همونطور که گفتم در فرانسه به این شکل اتفاق افتادش. در خود آمریکا هم که مستقل شده بود از به هر حال امریکای مستعمره انگلستان بود و به کشور مستقلی تبدیل شده بود، این واکنش خیلی شدید بود اتفاقا. یعنی تاریخ امریکا را اگه ما نگاه بکنیم مثلا میبینیم اواخر حدود قرن 18 هول هوش سال 1800 یعنی همون موقعی که اتفاقا در فرانسه دیگه ناپلئون داشت یواش یواش تدارک اون جنگ‌های اروپا رو میدید به خاطر همون پیاده کردن اون سیستم کنتیننتال که راجعش صحبت کردم مختصرا. و در آمریکا هم همینطور، مثلا الکساندر همیلتون مثلا که خب از یکی از دولت مردان به اصطلاح پایه‌گذاران امریکاست، اون کاملا با نظریه‌ای که به آدام اسمیت و دیوید ریکاردو میدادن که نوعی توجیه موقعیت برتر انگلستان بودش، یعنی باید تجارت بدون هیچ نوع تعرفه اتفاق بیفته و هر کشوری به اون چیزی که ریکاردو میگفت مزیت نسبیش هست بچسبه و دیگه میدونی فکر چیز دیگه ای نکنه، یعنی فکر نکنه باید حتما بیاد صنعتی بشه و رقابت بکنه. این همچین چیزهایی نیست. و خب در امریکا خیلی واکنش خیلی شدیدی نسبت به این به وجود اومد در خود شخص الکساندر همیلتون که به طور کلی اون سیاستش این بودش که اتفاقا تعرفه ها رو ببره بالا، چون تنها منبع درآمد دولت اتفاقا در اون موقع تعرفه بود، چون به اون صورت سیستم جمع‌آوری مالیات وجود نداشت و استفاده از این درآمد برای به اصطلاح ساختن زیرساخت‌ها، بندر و حتی مثلا حفاظت بنادر که قاچاق و اینجور چیزا به وجود نیاد، چون شما ممکنه یک سیاستی رو اتخاذ بکنید ولی قدرت به اصطلاح اجرایی کردن اون سیاست رو نداشته باشید و به هر حال تشکیل یک بانک مرکزی و دور شدن از این ساختاری که اون موقع در امریکا خیلی به اصطلاح جا افتاده بود که مقدار ساختار پراکنده‌ای که بود که بیشتر استان محور بودش تا حول یک حکومت مرکزی. و بنابراین با یک تفکر مرکزگرا، صنعتگرا، تعرفه‌گرا مخالفت خودش رو و سیاست به اصطلاح امریکا، کشور جوانی که حالا مثلا اون موقع 30-40 سال بودش مستقل شده بود از انگلستان، به اون جهت کشوندش و این جریان ادامه پیدا کرد. یعنی در واقع در امریکا یکی از دلایل اصلی اصلا جنگ داخلی که 60-70 سال بعد از 50-60 سال بعد از جریانات الکساندر همیلتون اتفاق افتاد، در واقع بیش از این که مربوط به لغو بردهداری باشه مربوط به سیاست تعرفه‌ای بودش. یعنی امریکا یک طرف از شمال تمایل داشت به یک کشور صنعتی تبدیل بشه و از یک طرف در جنوب هنوز یک کشور زراعی مونده بود که مثلا تنباکو و پنبه و نمیدونم چیزهای دیگه تولید میکرد و اینو صادر میکرد به اروپا. یعنی در واقع همون مدلی که صنعت در اروپا است، کشاورزی در مثلا جایی که دور از مرکز هستش و خب اینا تولید مواد خام میکنن، تولید فرآوردهایی که محصولات کشاورزی میکنن و اینو میفرستن اونجا. و خب جنگ داخلی مثلا زمان لینکلن در واقع همین اتفاق افتاد. یعنی سیاست اقتصادی امریکا در اون زمان دست یک کسی بود به اسم هنری چارلز کری که این از مریدان اصلا الکساندر همیلتون بود و کاملا دوباره رو همون سیاست صنعتی شدن امریکا و
و اصلا این که خب میگم منجر به جنگ داخلی شد و خب جنوب شکست خورد و به هر حال اون اتفاقاتی که میدونیم افتاد. پس این هم یک واکنش خیلی حادی بود نسبت به این به اصطلاح پدیده انقلاب صنعتی که در اروپا و به ویژه در انگلستان اتفاق افتاد و بقیه کشورها که عقب‌تر بودن با یک به اصطلاح دید پروتکشنیست، حمایت از بازار داخلی و حمایت از صنایع داخلی، هزینه کردن اون تعرفه ها برای توسعه زیرساخت‌ها و خب یه مقدار توسعه نیروی انسانی یا آزاد کردن نیروی انسانی، یعنی مثلا لغو بردهداری و غیره، کاملا یه خط دیگه رو دنبال کردن. میدونید در آلمان هم دقیقا همینطور شد. یعنی اون موقع که انگلستان به اون حد به اصطلاح قدرت کاملا بلا منازع رسیده بود، اصلا آلمان هنوز آلمان یک پارچه‌ای نبودش. 30-40 تا شاهزاده نشین و شهرنشین مختلف بودن و اینها با هم تجارت میکردن و گزارش های اون دوره رو میخونید، به شکایت اصلی این بودش که اصلا اون صنعتگر یا اون تاجر وقتی که میخواد یه جنس رو از یک شهر به شهر دیگه ببره، از یک نقطه آلمانی که الان ما صحبتش رو میکنیم به یک نقطه دیگه، 10 جا نگهش میدارن، از هر جا ازش تعرفه میگیرن و اصلا هر قطعه این به اصطلاح این حوزه اروپای مرکزی یک مثلا اندازه‌گیریاش فرق میکنه، وزناش فرق میکنه، نظام تعرفه‌ایش فرق میکنه و اصلا هیچ چیزی نمیتونه رشد بکنه، در حالی که کالاهای انگلیسی و کالاهای فرانسوی خیلی راحت وارد کل این بازار میشه و هیچ کسی هم به این توجه نمیکنه. و بنابراین در اون زمان بود که در آلمان هم این تفکر به وجود اومد. مثلا فردریش لیست که به هر حال هم یک بوروکرات بود، هم یک اقتصاددان بود، هم یک به اصطلاح مبلغ بود، خیلی روی این مسائل تبلیغ کرد و خب اون اتحادیه گمرکی در آلمان به وجود آورد و یواش یواش اون موانعی که در جلوی شکلگیری یک بازار داخلی، تجارت در داخل بود، اینها فرو ریخت و در عوض به اصطلاح یک حصاری دور آلمان به صورت تعرفه‌ای به وجود اومد که به هر حال صنایع بتونه رشد بکنه و اینها روی خط دیگه افتادن که این نهایتاً منجر به یک پارچه شدن آلمان شد. یعنی البته رقابت پروس و اتریش خیلی این مسئله رو یه مقداری پیچیده کرد، ولی خب به هر حال با شکست اتریش از پروس خارج شدن و اتریش از این مجموعه، پروس تونست بقیه رو دور خودش شکل بده و به هر حال کشور رو یک پارچه‌ای درست بکنه و اقتصاد رو به طرف صنعتی شدن ببره. میدونید و این خب ادامه پیدا کرد دیگه در زمان ویلهلم کایزر دو. به هر حال این تصمیم گرفت حتی شاخ به شاخ بشه با انگلستان که منجر به جنگ جهانی اول شد دیگه. میدونید بنابراین در آلمان هم همینطور شد، در ایتالیا هم همینطور شد، منتها در ایتالیا به نحو که در آلمان یا در حتی فرانسه یا حتی در امریکا به اصطلاح اجرا شد اینطوری به اون خوبی عمل نکردن، ولی در کل به هر حال ایتالیا هم از یک ناحیه‌ای که به هر حال هر تیکش رو یک نظام پادشاهی یا یک نظام پاپی یا یک حاکم محلی کنترل میکرد، به یک کشور یک پارچه تبدیل شد دیگه. اون به اصطلاح جریانات گاریبالدی و ماتسینی و ناسیونالیسم ایتالیا و غیره. بنابراین به طور کلی این پدیده ها که میگم پدیده های آکادمیک نبود در واقع، یعنی در واقع اینها همه در پی کشورسازی بودن. میدونید البته فرانسه کشور خیلی متمرکزی بود، ولی خب آلمان نبودش، ایتالیا نبودش، امریکا نوپا بودش، حتی همین مسئله در ژاپن اتفاق افتادش. میدونید و که حالا توضیحاتش مقداری زیاده، ولی من فقط نکته اصلی که میخواستم بگم اینه که یک پدیده توسعه دیرهنگام به اصطلاح به عنوان یک واکنش خیلی مشخص به صنعتی شدن و انقلاب صنعتی که باعث بالا آمدن و سلطه‌گری و شکلگیری امپراتوری انگلیس منجر شد به وجود اومد و خب این یواش یواش از تجربیات این کشورها یواش یواش در حوزه نظری و تئوریک هم نقش خودش رو نشون داد و بنابراین مثلا در کارهای اقتصادی ما میبینیم که حالا هم لیست هست، هم خود همیلتون در واقع یک اقتصاددان بود، یا مثلا چپتل مثلا توی فرانسه و خیلی افراد دیگه، فوکودا توی ژاپن و غیره، به طور کلی این نظریه رو پیش کشیدن که اتفاقا دولت باید خیلی نقش مرکزی در سازماندهی اقتصاد ایفا بکنه و باید همیشه به سوی صنعتی شدن بره
و باید یک ساختارهایی رو به وجود بیاره که بتونه به اصطلاح صنعت رو حمایت بکنه و هدایت بکنه، به ویژه ساختار مالی، نظام مالی، به ویژه نظام بانکی که به نوعی آبیاری میکنه انگار اون سیستم به اصطلاح صنعتی رو و سیستم صنعتی هم به نوبه خودش به اصطلاح سیستم تجاری رو به جلو میرونه و اینطوری به هر حال کشور میتونه در هم بازار داخلی رو داشته باشه و هم در کسب بازارهای بین المللی بیشتر و بیشتر کارآمد بشه و آیدی که از اون میاد برای به اصطلاح رشد توسعه زیر ساختار، رشد نیروی انسانی و غیره و غیره به کار بره. یعنی این نظریه کلی اینطوری اینجا به وجود اومد و جا افتاد و هم به عنوان پدیده به اصطلاح کشورسازی یا انسجام شکلگیری این کشورها و همین که اصلا در حیطه تئوری و نظری و غیره خودشون نشون دادش. حالا نکته‌ای که من میخوام اینو به اینطوری وصل بکنم به مسئله خود ایران و وضعیت کنونی و اینکه اصلا این نظریه توسعه دیرهنگام چطوری میتونه به ما کمک بکنه، این هست که در واقع کشورهایی هم که حالا نه مثل فرانسه یا مثلا فرض کنید نمیدونم آلمان یا ایتالیا یا ژاپن مثلا که به نوعی خواستن پا به پای انگلستان بیان جلو و به خاطر همین یک تدابیر خیلی خاصی رو انجام دادن، اینا در واقع ما تقریبا میتونیم بگیم اینها کشورهایی که هم ردیف بودن یا هم قطار بودن یا هم تراز بودن تقریبا با انگلستان در یک مقطعی، ولی خب یهو انگلستان یک جهشی کرد که اینها غفلت کرده بودن با این دلایل خیلی جالبی هم داره. اتفاقا الان من نمیخوام برم توش، ولی گروهی هستن که تقریبا میتونیم بگیم هم خانواده هستن و فقط این تفاوتایی که به وجود اومد اینها سعی کردن این تفاوت‌ها رو از بین ببرن. ولی همین پدیده در مورد کشورهای زیردست هم صادقه، یعنی کشورهایی هستن که همتراز نبودن با انگلستان قبل از انقلاب صنعتی و یواش یواش حتی کشورهایی که مستعمره شدن توسط حالا یا انگلستان یا کشورهای دیگه اروپایی یا نیمه مستعمره در حالت با یک نوع وابستگی خیلی ناسالم نسبت به کشورهای پیشرفته قرار گرفتن، اونها هم از همین راهکارهایی که در این نظریه توسعه دیرهنگام تدوین شده استفاده میکنن که خودشون رو بکشونن به جلو. و خب مثلا فرض کنید شما چین رو اگه در نظر بگیرین، واقعا مصداق همین مسئله است. چین یک کشور مستعمره‌ای شده بود، یعنی انگلستان کاملا کنترل داشته روی چین از زمان جنگ تریاک یک، جنگ تریاک دو، نمیدونم جنبش بوکسرها و غیره و غیره. از یک 100 سال حالا نه فقط هم انگلستان و کشورهای دیگه، اونها همه حتی ژاپن که واقعا خیلی دیر وارد حوزه صنعتی شد، اینا همه اومدن به اصطلاح خودشون رو تحمیل کردن به چین و خب ازشون معاهده‌های نابرابر امضا کردن، امتیازات گرفتن و غیره و بنابراین یک کشور کاملا مستعمره بودش، میدونید. ولی خب چین هم با استفاده از همین راهکارها تونست خودش رو جمع جور بکنه و به هر حال بتونه به جلو بکشه. ویتنام همینطور، ویتنام یک کشور مستعمره بودش دیگه، به هر حال میدونیم فرانسوی‌ها توی به اصطلاح هندوچین یا این اندوچین اونجا خب کاملا نفوذ داشتن و خب ویتنام یک کشور کاملا کنترل شده بود توسط فرانسوی‌ها و خب با فرانسوی‌ها جنگیدن و بعد از جنگ جهانی دوم و خب استقلالشون رو کسب کردن، ولی خب بعد از اون دوباره امریکایی‌ها اومدن با امریکایی‌ها هم جنگیدن، میدونید. ولی و بالاخره تونستن امریکا رو شکست بدن و خب بعد از اینکه پیروز شدن در انقلاب در جنگ داخلی که بین شمال و جنوب بود، بعد یواش یواش روی کردن به همین سازوکارهای توسعه دیرهنگام که بتونن خودشون رو به جلو بکشن و الان دارن خیلی خوب جلو میرن، میدونید. پس بنابراین من یه ذره تا الان صحبتایی که الان کردم خلاصه بکنم. پس در درجه یک اگه ما بخوایم به اون پرسشی که برای خودمون تعیین کردیم، یعنی که چگونگی برون رفت از شرایط ناپایدار فعلی کشور، بخوایم به اون به صورت خیلی مشخص توجه بکنیم، تمرکز بکنیم رو اون و جواب بدیم، در درجه اول صحبت من اینه که ما نمیتونیم فقط با بازی کردن با داده ها این کار رو بکنیم، چون تو هیچ کار علمی ما نمیتونیم فقط با داده ها کار بکنیم. باید یک به حساب چارچوب فکری، نظری، تئوریک هم داشته باشیم.
پس این اولین نکته بود که من میخواستم روش تاکید بکنم. نکته دوم این بودش که این چارچوب تئوریک وجود داره و اتفاقا قدمتش هم برمیگرده به زمان انقلاب صنعتی اقلا 200-250 سال پیش و حالا سعی کردم یک مقدار حالا خیلی به صورت اجمالی چند مثال بزنم که این در واقع به چه به اصطلاح تحولی منجر شدش و یواش یواش این تحولات و این سیاستگذاری ها و این ابتکارات به هر حال میشه گفت دولت سازی یا دولت یا به هر حال یه مقدار قوی کردن دولت در حوزه نظری هم وارد شد و خب یک نظریه دیگه‌ای در اقتصاد رو اومد که با نظریه آدام اسمیت و ریکاردو و اینها متفاوته. یعنی نظریه اونها برای اون کشوری که اول به مرحله صنعتی شدن رسیده و تونسته مستعمراتش رو خودش رو به دست بیاره و یک موقعیت مسلطی رو داره، برای اون این نظریه کاملا صادقه، ولی برای کسانی که عقب هستن این نظریه هیچ نوع بسیار فایده عملی نداره و اگر با دستورالعمل‌های اون نظریه اسمیت، ریکاردو و غیره نظریه کلاسیک کار بکنن، در واقع تنها کاری که میشه همون موقعیت عقب افتاده رو که دارن همون موقعیت ابقا میشه و هیچ وقت این فاصله بین اینها از بین نمیره و یک حالت دائمی در واقع به وجود میاد و در واقع با نوعی رد کردن این نظریه یا اینکه حداقل تاکید بر اینکه این نظریه یک نظریه کلی و جهان شمول نیست. بعد هر کشوری نسبت به شرایط خودش باید قضاوت بکنه، نگاه بکنه که چه سیاست‌هایی میتونه بهش کمک بکنه که به جلو بره، میدونید، و اون سیاست‌های بازرگانی بدون تعرفه و یا نقش دولت هیچ نقش ایفا نکنه، مگر آدام اسمیت برای دولت یک نقشی قائل هست در مثلا تعلیم و تربیت و مثلا فرض کنید امنیت و مسائل نظامی، ولی در اقتصاد هیچ نوع رولی برای دولت قائل نیستش و میگه خود بازار خودش این کار رو به صورت اتوماتیک میکنه و هر نوع دخالت در امور بازار در واقع مکانیزم و سازوکار بازار رو مخدوش میکنه و در واقع اثر عکس داره. حالا اگه فرصت شد من بعداً توضیح خواهم داد که اتفاقاً نظریه آدام اسمیت در اون دوره‌ای که اون میگه، یعنی اواخر قرن 18، در واقع به نوعی درست هست حرف اون ده، حتی در مورد انگلستان، ولی خطای اون اینه که این رو به یک تعمیم میده به تمام دنیا. یعنی فردریش در واقع میگه اشکال آدام اسمیت اینه که از یک طرف از فرد صحبت میکنه در امور اقتصادی، مثلا یک فرد تصمیم میگیره مثلا چی بخره چی نخره و عرضه و تقاضا اینطوری تعیین میشه، یا اینکه مثلا در سطح دنیا مثلا تجارت باید چطوری باشه و از فرد میپره به بشریت. پس من نکته دومش بعد از اینکه گفتم ما یه تئوری احتیاج داریم، این تئوری وجود داره که مربوط میشه به توسعه دیرهنگام، که مربوط میشه به اینکه چطوری کشورهایی که عقب موندن بتونن به قول معروف یک نوع به جلو برن، جهش بکنن و با سیاست گذاری، بسترسازی و برنامه ریزی که دولت یک نقش مرکزی در اون ایفا میکنه، البته بخش خصوصی بر اون بستر میاد عمل میکنه، میدونید. و نکته سوم هم این بودش که در واقع اون کشورهایی که ما میگیم کشورهای حالا یاغی یا سرکش یا نافرمان یا رام نشو یا گستاخ یا تمام این واژه ها، در واقع این چیزی نیست جز یک به اصطلاح یک ورژن دیگه در امتداد همون مسئله توسعه دیرهنگام. یعنی هیچ کدوم از این کشورها به نظر من اژدهای چهار سر نیستن، یک حالت خیلی استثنایی مثلا میدونید که مثلا فقط یک چیز اینجوری وجود داره، همچین چیزی وجود نداره. و معتقدم که اگه ما به تاریخ در به اصطلاح یک حوزه وسیع جغرافیایی نگاه بکنیم یا در چند قاره نگاه بکنیم و در عرض چند قرن نگاه بکنیم، این روند رو به خوبی میبینیم و میتونیم مطمئن بشیم که اون چیزی رو که میبینیم اتفاق خیلی استثنایی یا منحصر به فرد یا گذران نیستش و در واقع یک روند خیلی اساسی هستش. پس اگه یک دید چند قاره‌ای و چند قرنی داشته باشیم، میتونیم مطمئن بشیم که اشتباه نمی کنیم و سازوکار اصلی رو میبینیم. و همونطور که من گفتم در زمینه توسعه دیرهنگام این اولا اصلا در خود اروپا اتفاق افتاد، یعنی اینطور نبود که اروپا جلو افتاد آسیا عقب موند، در خود اروپا این تفاوت‌ها به صورت فاحشی خودشو نشون داد.
در امریکا اتفاق افتاد و حتی و در آسیا که مثال ژاپن. حالا من راجع به ژاپن زیاد صحبت نکردم اینجا. پس این هم نکته بعد. حالا بنابراین میخواستم از اینجا حالا برم یه مقدار مشخصتر راجع به این نظام‌های به اصطلاح سرکش صحبت بکنم که ما رو نزدیک میکنه به مسئله ایران و اینکه یه مقدار بهتر بتونیم ببینیم که چه مسیرهایی ممکن از شرایط فعلی، از دل شرایط فعلی بیاد بیرون. نکته بعدی، ببینید وقتی که ما به اصطلاح این نظام‌های حالا سرکش نگاه میکنیم، یعنی در واقع نظام‌هایی هستند که اینا چالش‌زا هستن یا چالش ساز هستن، یعنی نظم غالب دنیا رو زیر سوال میکشن و میخوان یک جایگاهی برای خودشون تو اون نظم پیدا بکنن و یه مقدار میخوان بزنن زیر میز و به هر حال اونا هم تو سرها داشته باشن، میدونید. و خب واژه حالا من هم سرکش یا یاغی یا غیره، خب مسلما از طرف اون کسانی که به اصطلاح در نظم غالب هستن استفاده میشه دیگه. اینو برچسبه که حالا خب بار تبلیغاتی و سیاسی خودش رو هم داره. من به این مفهوم دارم از این استفاده میکنیم. پس اینا نظام‌های چالش سازی هستن که از دید به اصطلاح نظام غالب به عنوان به اصطلاح نظام‌های سرکش شناخته میشن. ببینین وقتی که این سرکشی رخ میده و حالا مثلا من میگم در عرض 200 سال اخیر ما اینو کاملا میتونیم ببینیم، ولی من مثالام بیشتر برمیگردونم به تاریخ حالا یه مقدار نزدیکتر به خودمون، تقریبا از زمان جنگ جهانی دوم به بعد، ولی این در مورد چیزهای قبلتر هم صادق هستش. در کل ما سه نوع میتونیم اینها رو به 3 دسته تقسیم بکنیم. یعنی این در این تقابل یک نظام سرکش با یک نظام غالب به طور کلی سه مسیر امکان پذیره. یک مسیر شکسته، یعنی در واقع اون نظام که آسی هستش و سرکش هستش موفق نمیشه اقلا در کوتاه مدت به اهداف خودش برسه و در یک به اصطلاح مقابله نظامی در واقع به اصطلاح بازنده میشه و اصلا کشور اشغال میشه و یک نوع فروپاشی به اتفاق میفته و یک جریان دیگه میاد بالای کار که خب به نوعی باید هم با نظام غالب خودش رو سازگار بکنه، چاره ای نداره و خب از طرفی هم باید ببینه حالا چه جوری خود وضع اون کشور رو به جلو بکشونه. یعنی یک چنین موقعیتی به وجود میاد، میدونید. پس این یک سناریو یا یک به اصطلاح مسیر هست، مسیر شکست. میدونید خب مثال خیلی بارز این ژاپنه. ژاپن در جنگ جهانی دوم یک کشور یاغی شده بود در واقع، در که در جنگ جهانی اول با متحدین بود، با انگلستان بود، اتفاقا علیه آلمان. مثلا بعضی از مناطقی که آلمان مثلا به عنوان حالا مناطق مستعمراتی خودش تبدیل کرده بود، مثلا توی چین، توی چینگدا و اینا رو مثلا در اون عملیات نظامی شرکت کرد و از چنگ آلمان‌ها در آورد در اتحاد با انگلستان در زمان جنگ جهانی اول. اما در جنگ جهانی دوم داستان طور دیگه ای شد توی ژاپن. یعنی در واقع بعد از اینکه اینها یک مقدار تجربه پیدا کردن از اینکه مستعمرات خودشون رو داشته باشن، به ویژه تایوان و کره، و به اصطلاح یک نوع اعتماد به نفسی کسب کردن و بعد از اینکه اون بحران‌های اقتصادی دهه 1930 به وجود اومد، یعنی بعد از اون سقوط بازارهای بورس 1929 شرایط دنیای سرمایه‌داری خیلی وخیم شد و بنابراین این مسئله باعث شد، همونطور که در آلمان باعث شد نازی‌ها بیان روی کار، در ژاپن همین باعث شدش که دست راستی‌ها و نظامی‌ها بیان روی کار و اون برنامه نظامیگریشون رو ادامه بدن و حمله بکنن به چین، به منچوری، اونجا رو دست خودشون بگیرن و حمله بکنن به جاهای دیگه که اصلا در دست انگلستان بود، مثلا هنگ کنگ فرض بکنید و جاهای دیگه، شانگهای و غیره. بنابراین اینها در این سیاست مقابله مستقیم با متحدین، با انگلستان و حتی با امریکا شکست خوردن و بعد از این جنگ و آلمان هم همینطوره و ایتالیا هم همینطوره. البته این تفاوتایی داره، حالا لازم نیست ما اینجا واردش بشیم. نکته اصلی که من میخوام روش تاکید بکنم اینه که وقتی که
اون رژیمی که به اصطلاح سرکش هستش و تعارض داره با نظام غالب شکست میخوره، اقلا در مورد ژاپن و آلمان و حالا تا حدی کمتری در مورد ایتالیا، با اینکه شکست خیلی تلخ هستش، در واقع اینها به این تفکر میافتن که خب اون کاری رو که از طریق نظامیگری میخواستن بکنن حالا مجبورن از طریق راههای غیر نظامی انجام بدن، یعنی از طریق راههای اقتصادی و نفوذ اقتصادی. یعنی در واقع باز دوباره میخوان یک قدرت اقتصادی دنیایی بشن و از این طریق بتونن به اصطلاح گلیم خودشون رو عذاب بکشن بیرون. بنابراین تفکر میره کاملا در حوزه اقتصاد و سیاست در واقع تابع اقتصاد میشه و به هر حال این کشورها اشغال شده ای هستن، یعنی اصلا از خودشون استقلال ندارن و تمام هم و غمشون میره روی مسائل اقتصادی. و در کل شگردی که ژاپنیا به کار بردن این بودش که یک نظام مالی به ویژه یک نظام بانکی خیلی ظریف طراحی کردن که شامل چند بانک، فقط 2 تا 3-4 تا بانکه که فقط اینها میتونن وام های دراز مدت بدن، به اضافه یک سری بانک ها که بهشون میگن بانک های کامرشال و بانک های بازرگانی و سیتی بانک که اینها به اصطلاح با شرکت های بزرگ سر و کار دارن، و یک سری بانک های کوچکتر در محلات، در مناطق روستایی، شهرهای کوچیک و غیره که با به هر حال کسب و کارهای به اصطلاح خیلی کوچیکتر و اینا سر و کار دارن. و این لایه 3 لایه بانکداری اونها، یعنی بانک هایی که بهش میگن پالیسی بانکس، که در واقع این بانک ها اصلا کسی هم پول توشون واریز نمیکنه، یعنی سرمایه‌شون یا از با به اصطلاح صادر کردن اوراق قرضه از در بازارهای بین‌المللی میگیرن یا با قرض کردن از بانک مرکزی میگیرن. یک سرمایه‌ای دارن و این سرمایه اختصاصی هستش برای مثلا فرض کنید زیرساخت‌ها، برای تجارت، صادرات واردات، برای مثلا فرض بکنید حوزه کشاورزی و یا مثلا فناوری، همین تعداد خیلی کم، و تنها اینا میتونن وام های دراز مدت مثلا 5 ساله، 10 ساله، 15 ساله بدن. این لایه بالایی که زیر دست بانک مرکزی و بانک مرکزی هم زیر وزیر داراییه که خب اون هم به اصطلاح زیر دست نخست وزیره و اون نخست وزیر قدرت اجرایی تام داره. البته نخست وزیر یک ریپورتینگی هم به امپراتور داره ولی خب این جنبه فرمالیته داره. بعد در سطوح پایین‌تر بانک‌های شهری کامرشال که با شرکت‌های بزرگ کار می‌کنن، اینها فقط میتونن وام‌های 3 ماهه، 6 ماهه، 1 ساله فوقش بدن. بنابراین اونها هر وقت که شرکت‌هایی که احتیاج به سرمایه‌گذاری دارن و میخوان پروژه‌هایی رو به راه بندازن در حوزه‌های مختلف صنعتی و میخواد حوزه‌ای باشه که مخصوصاً ارزآور باشه، یعنی بتونه بازار بین‌المللی کسب بکنه، موظفن برن به اون بانک‌های پالیسی بانک و پروژهشون رو نشون بدن و به اصطلاح اگه این پروژه تصویب بشه بعد اعتبار به اینا اختصاص داده میشه. و بانک رده سوم هم همینطوره، اون بانک‌های محلی هم درست همینطوره، اونها هم در وام‌های فقط 3 ماهه، 6 ماهه، 1 ساله میتونن بدن و اگر حالا یک پروژه‌ای بود مثلا توی جنگلبانی یا توی توسعه فرض کنید زیرساخت‌های روستایی یا مثلا ماهیگیری یا چیزهای از این قبیل، باز اونها موظفن برن اون پالیسی بانک ها و پروژهشون رو معرفی بکنن و بعد ببینن این پروژه وام میگیره یا نه و به این صورت رابطه نظام بانکی با نظام صنعتی اینجوری تنظیم میشه، یعنی کاملا کنترل شده هستش و شرکت ها نمیتونن به راحتی برن خارج از این چارچوب سرمایه دست بیارن مثلا در بورس و یا با کارهای از این قبیلشون، اون هم خیلی کنترل شده هستش. بنابراین در کل اینها یک نظام بانکی خیلی ظریف طراحی میکنن و از این طریق به اصطلاح اون اولویت هایی رو که دولت داره، یعنی اون به اصطلاح سیاستمداران تعیین میکنن، گروه کارشناسی یعنی کسایی که تو وزارتخانه ها کار میکنن و در زمینهای مختلف، حالا چه مالی چه صنعتی چه بازرگانی خبره هستن و هم با بازیگرای داخلی هم با بازیگرای خارجی هم با دانشگاهی ها هم با اندیشکده ها کار میکنن، اون جهت کلی به اصطلاح توسعه رو که سیاستمداران تعیین میکنن، لایه کارشناسی این رو به یک سیاست صنعتی تبدیل میکنه و از این طریق معلوم میشه که خب اعتبار و وام به چه شکلی صادر میشه، به صورت خیلی نظاممند و به صورت خیلی متمرکز
و بعد این به اصطلاح ضلع سومش هم که خود این شرکت ها هستن دیگه، که حالا بعضیشون هم شرکت های دولتی هستن، خیلیشون خصوصی هستن، خیلیشون بزرگ هستن، کانگلامرات هستن، بعضیشون کوچیکتر هستن و اینطوری یک حالت مثلثی در واقع به وجود میاد و اینطوری اقتصاد رو به جلو میبرن. و این خیلی زاویه‌های دیگه هم داره که حالا من الان نمیخوام واردش بشم که چجوری بازار داخلی رو به وجود میارن، اصلا با به اصطلاح رفرم ارزی و به اصطلاح اینکه مطمئن بشن هر کسی که زمین داره کشاورزه، یعنی کشاورزی هیچ کسی حق نداره زمین داشته باشه مگر اینکه کشاورز باشه. چرا؟ برای اینکه کشاورز هم تولید به اصطلاح مواد غذایی میکنه، هم کشاورز به اصطلاح محصولات شهری رو که توی شهر، یعنی شرکت‌های صنعتی به اصطلاح تولید میکنه مصرف میکنه، پس یک مصرف کننده هستش و هم مالیات دهنده هستش، چون نسبت به ارزش زمینش باید هر سال یک مقدار مالیات به دولت بده و بنابراین خزانه دولت یک مستمری قابل پیش بینی داره و یک سرمایه ملی شکل میگیره و این در به اصطلاح توسعه زیرساخت‌ها و اینها به کار میره و خب بخش خصوصی هم بعداً میاد تو این و یک ساختار خیلی ظریفی داره. به هر حال صحبت کلی اینه که با اینکه این نظام به قول معروف آسی و سرکش شکست میخوره و شکست نظامی میخوره و در مورد ژاپن 2 بمب اتم میخوره و غیره، چون 50 60 70 سال قبلترش در واقع همین کارو کرده بود، یعنی میدونست که باید انگشت رو بذاره روی سیستم مالی و تنها با تنظیم طراحی خیلی دقیق سیستم مالی که میتونه صنعت و تجارت رو به جلو ببره و یک سیکل خوبی بیفته که بعد آیدی اون صرف توسعه زیرساخت‌ها و نیروی انسانی و غیره بشه، تونست دوباره این کار رو انجام بده. بنابراین با وجود اینکه شکست خورد و استقلالش رو از دست داد و کشور اشغالی شد، به حساب تونست این کار رو بکنه. آلمان هم حالا نه کاملا ولی تا حد خیلی زیادی اینجوریه، چون سیستم بانکی آلمان هم اگه فرصت شد میتونیم صحبت بکنیم کاملا اینجوریه. تقریبا 2/3 بانک‌های آلمان تقریبا غیر انتفاعی هستن، بانک‌های تعاونی هستن، محلی هستن و غیره، و بانک‌های بزرگ آلمان هم واقعا وظیفه‌شون فقط اینه که از صنایع بزرگ آلمان به اصطلاح حمایت بکنن و نه اینکه خودشون سودآوری بالا داشته باشن و صنعت رو نادیده بگیرن. و خب در ایتالیا هم تا یه حدی به این هست، ولی خب نه به این دقیقی. پس این یک مسیر هست. بنابراین اگه ما مثلا در مورد ایران بخوایم فکر بکنیم، یعنی اگر شرایط فعلی به یک فروپاشی و شکست و حتی یک اشغال نظامی منجر بشه و این نظامی که هست فرو بپاشه و یک جریان جدیدی بیاد روی کار، اون جریان جدید اگر میخواد اون هم به اصطلاح ناکام نباشه، چاره ای نداره که به این تجربیات خیلی دقیق نگاه بکنه و با یک دید ساختاری و عامدانه به مسئله نگاه بکنه. ولی در به اصطلاح توسعه کشور و حل مسائل خیلی بحران‌های خیلی عمیق، بیکاری، فقر، نمیدونم عدم توسعه، ناموزونی توسعه و که در بسیار وجود داره، و البته خب مسئله به اصطلاح فساد و خیر اینجور مسائل نمیتونه از پس اون بر نخواهد اومد. یعنی در واقع اگه اپوزیسیون، حالا چه اپوزیسیونی که وجود داره چه اپوزیسیونی که به هر حال بالقوه هست ممکنه به وجود بیاد از دل جامعه مدنی، در واقع این مسئله اصلی که باید حل بکنه، چون کشوری که تحت اشغاله دیگه دکترین امنیتی احتیاج نداره چون مستقل نیستش اصلا، و تقریبا حتی میتونیم بگیم دکترین اجتماعی هم احتیاج نداره، چون مثلا امریکایی‌ها وقتی که ژاپن رو شکست دادن، اصلا قانون اساسی رو آمریکایی‌ها براشون نوشتن، قانون اساسی بعد از جنگ رو که به قول معروف دموکراسی رو آوردن، آزادی زنان، نمیدونم حق به اصطلاح اجتماعات، نمیدونم حق تشکیل سندیکاهای کارگری و اینا، که البته اینها یک نوع کادوی زهراگین بودش. یعنی امریکایی‌ها عمدن این کار رو کردن چون نمیخواستن اون شرکت هایی که پشت نظامیگری ژاپن بودن در دوران جنگ دوم دوباره بتونن بیان بالا و جامعه مدنی در واقع یک ترمزی روی این بذاره، و عمدن این کار رو کردن، میدونید، و به اصطلاح این شکل. ولی خب ژاپن هم به اصل نخبگان ژاپن تونستن به یک نوع تعاملی برسن حول اینکه اصلا چجوری باید کشور رو اداره بکنن و به ویژه اقتصاد، چون چیز دیگه ای نبود براشون که اداره بکنن،
با این فرمول خیلی کلی که حالا من میشه اسمشو گذاشت مثلثات حکومتی جلو رفتن و خب در عرض 30 سال ما دیدیم ژاپن به دومین قدرت اقتصادی دنیا تبدیل شد و این مسلماً شانسی نیستش. میدونید مسلماً این به خاطر اون طراحی دقیق و اجرای دقیق اون برنامه‌ای که به اصطلاح تدوین کرده بودن بود. بنابراین شکست میتونه اینجوری باشه. اما یک نکته منفی شکست اینه که خب همونطور که گفتم کشور استقلال نداره و وقتی که یه مقدار اوضاع بین‌المللی بچرخه اون امتیازاتی رو که ژاپن در دوران جنگ سرد داشت یواش یواش از دست داد. یعنی در دوران جنگ سرد امریکا خیلی مواظب بود که متحدینش از لحاظ اقتصادی موفق باشن، بنابراین کمک‌هایی هم به اونها میکرد از لحاظ در دست قرار دادن مثلا برخی تکنولوژی‌ها یا حتی بازار خود امریکا و غیره و اینها. ولی وقتی که امریکا تقریبا جنگ سرد رو برد دیگه این احساس کرد این احتیاج رو نداره و با یه مقدار با سختی و به نوعی خشونت با متحدینش رفتار کرد که این از سال 85 میلادی شروع شد و خب الان به اوج خودش رسیده دیگه که حالا اون رو هم حالا بعداً میتونیم صحبت کنیم. پس این یک مسیره که یک اتفاقی که میتونه بیفته برای یک کشور به اصطلاح چالش ساز که به اصطلاح کشور به اصطلاح سرکش هست و با وجود اینکه شکست میخوره و اشغال میشه باز میتونه خودشو به جلو بکشه. چرا؟ چون با یک دید خیلی ساختارمند، خیلی قرص و خیلی منطقی میره جلو و اگر این اجماع در بین نخبگان به وجود بیاد خب مسئله حله. ولی خب اگر این اجماع به وجود نیاد، احزاب و گروه های مختلف باشن، هر کسی یه چیزی بگه و در واقع توجهشون به اساس مسئله نباشه، چون اگه شما اقتصاد رو نتونید مدیریت بکنید هیچ چیز دیگر رو نمیتونید مدیریت بکنید. یعنی تمام اون وعده وعیدهای اجتماعی برای دموکراسی، آزادی، نمیدونم رفع ستم، نابرابری ها، اینها هم فقط حرفای توخالی خواهد موندش و در عمل وضع عوض نخواهد شد. پس این یک سناریوه. سناریوی دوم سناریوی پیروزیه، یعنی در واقع کشوری که میاد نظم غالب رو به چالش میکشه در واقع نه تنها این قدرت سیاسی رو به هر حال در کشور خودش به دست آورده ولی موفق هم میشه که خودش رو در نظم بین‌المللی جا بده و خودش ادغام بکنه. میدونید و خب این مثال بارزش چین هستش، میدونید و ویتنام البته. و تفاوت اینجا در کل اینطوری اینه، یعنی اگه ما به مثال چین یه مقدار توجه بکنیم، چیزی که راجع به چین خیلی اوقات شما میشنوید اینی که مثلا ماو وقتی که بود خیلی همه چیز خراب بود، بعد مثلا دن سیاپینگ اومد، اون یک فلسفه دیگه ای داشت، بازار رو باز کرد، بازار آزاد رو آورد و غیره و رقابت و غیره و این چیزها، از اون نظام سوسیالیستی فاصله گرفت و دیگه همه چیز به هر حال خوب شدش، میدونید، و به روال مثبتی افتاد. ولی این در واقع یک دید خیلی به حساب ساده لوحانه از اتفاقات توی چین هستش، برای اینکه در درجه اول قبل از اینکه اصلا دن سیاپینگ بتونه اون سیاست به اصطلاح حالا یه مقدار رفع کنترل هایی که در زمان مائو توی اقتصاد بود یا از بین بردن مثلا تعاونی های کشاورزی، یعنی مثلا کشاورز نمیتونه رو زمین خودش کار بکنه، مجبور بودش توی گروه های دست جمعی مثلا این کار رو بکنه و قیمت ها فیکس بود و خیلی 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 چیزهای دیگه. قبل از اینکه اصلا وارد این حوزه اقتصادی بشه و بعد مثلا با امریکا روابطش خوب بشه، اونا سرمایه گذاری بکنن و به هر حال یک گشایشی در اقتصاد چین به وجود بیاد، در واقع چین در زمان مائو یک معامله امنیتی با امریکا کرد. یعنی اصل مسئله اصلا این هستش، یعنی اون دولتی که سرکشه و انقلاب صادر میکنه تو افریقا رو به اصطلاح نفوذ پیدا میکنه، تو آمریکای لاتین، تو آسیا، و خب میدونید سر دعوا داره به اصطلاح با امپریالیسم امریکا به قول خودش و ببر کاغذی و غیره، با استفاده از یک سری اهرم‌ها در واقع به یک نوع تعامل و به یک نوع به حساب تفاهم با امریکا رسید. و چون این مسئله انجام شد، بعد چین تونست پله دوم رو برداره که به اصطلاح
به اصطلاح گشایش روابط اقتصادی بودش با چین، میدونید، با امریکا. و در اون معامله امنیتی در واقع طوری که این اتفاق افتاد، از دیدگاه چین به اصطلاح از متحد سابقش که اتحاد جماهیر شوروی بود خیلی هراسناک شد. اولا پروژه بمب اتمی که شوروی ها داشتن کمک میکردن به چینی ها که این به اصطلاح اینها بمب اتم بسازن، شوروی اینا رو ولشون کردن وسط کار. این پروژه بهش میگن 596، چینی ها 596، یعنی در جون سال 1959 شوروی ها اینا رو ول کردن و اینا به اصطلاح با اتکا به نیروی خودشون این پروژه رو جلو بردن که 5 سال بعدش به اصطلاح تونستن بمب اتم رو بسازن. و در زد و خوردایی که چین مثلا با هند به وجود اومد، خب هند در دوران جنگ سرد خب در جبهه شوروی بودش و خب شوروی جانب هند رو گرفتش و یه مقدار تنش بین چین و اتحاد جماهیر شوروی خیلی زیاد شد تا جایی که حتی به اصطلاح خطر به اصطلاح حمله هسته‌ای از جانب شوروی به چین به وجود اومد. بنابراین در کل ما ارزیابیش این بودش که دیگه تضاد اصلی برای چین و خطر اصلی برای چین در واقع نه امریکاست بلکه اتحاد جماهیر شوروی هستش. و امریکا هم در اون زمان خیلی با چین شاخ به شاخ شده بودش. اینا توی تایوان شاخ به شاخ شده بودن در زمان به حساب آخر جنگ داخلی که کمونیستا تونستن به اصطلاح اون میلیون چین رو چانگ شک و بقیه رو به شکست بدن. خب امریکا پشتیبانی از چانگ شک و اینها میکرد که فرار کردن به تایوان. در کره اینها با هم شاخ به شاخ شدن که چند میلیون نفر در این جنگ 3 سالش کشته شدن. حداقل 2 میلیون شاید چینی کشته شدن، 1 میلیون کره‌ای، 50-60 هزار نفر امریکایی و غیره. و حتی در ویتنام اینا با هم شاخ به شاخ شدن، چون به هر حال امریکا داشت از ویتنام جنوبی حمایت میکرد و خب چین هم از ویتنام شمالی 200-300 هزار نفر، یعنی در کل اون دوران 300-350 هزار نفر سرباز چینی در ویتنام بودن. در اوجش در یک زمان حدود 170 هزار نفر به اصطلاح سربازای چینی در ویتنام بودن که زیر ساخت می ساختن و خیلی کارها رو میکردن و خب اینطوری شد که خود ویتنامیا تونستن تمرکزشون رو بذارن روی پیشروی به طرف جنوب و جنوب رو شکست بدن و کشورشون رو یک پارچه بکنن. بنابراین امریکا هم خب میخواست از مخمسه جنگ ویتنام خلاصی پیدا بکنه. از یک طرف میخواست اتحاد جماهیر شوروی رو منزوی بکنه. به اینجا کشیده شد جریان که تونستن به یک تفاهمی برسن، اونم با وساطت پاکستان، چون هند که به اصطلاح یک نوع متحد اتحاد جماهیر شوروی بود در اون زمان و چین روابط خوبی با پاکستان داشت و خب از طریق پاکستان به هر حال این گفتگوها شروع شد و خب اون اتفاقی افتاد که همه میدونیم که دیگه نیکسون رفت اونجا و روابطشون رو عادی کردن و خب امریکایی ها نیروهاشون رو از ویتنام کشیدن بیرون، چینی ها هم همینطور. توی سازمان ملل تایوان اصلا از سازمان ملل اخراج شد، چین جایشون رو گرفت، چون تنها یک چین به اصطلاح نظریه کلی بود، تنها یک چین هست و اون یک چین فقط تایوان بود که تو سازمان ملل نماینده داشت. کشور مثلا چند میلیونی در اون زمان و مثلا 600-700 میلیون نفر چینی مثلا توی چین هیچ نماینده‌ای نداشتن در سازمان ملل و خب این مسئله حل شدش و به هر حال تحت این پروسه روابط چین و امریکا عادی شد دیگه. صدور انقلاب متوقف شد و خب به هر حال رفتن روی یک نوع همگرایی و این شد که زمینه رو ساخت که در زمانی که حالا بعد از اینکه مائو مرد و به اصطلاح دن شیاپینگ و اینا اومدن روی کار، اینا بتونن برن از اون به اصطلاح وارد فاز اقتصادی و معاملات اقتصادی بشن و اینها. بس این یک نکته خیلی مهمیه برای ما، هم خیلی مهمه این در واقع. یعنی تا زمانی که اگه مثلا این رژیم حاکم جمهوری اسلامی بخواد واقعا به عمر خودش ادامه بده و بخواد مثلا روابطش عادی بکنه با امریکا و با غرب و غیره، چاره ای نداره جز اینکه یک معامله امنیتی بکنه و قاطی کردن مسائل امنیتی با مسائل اقتصادی ابداً به هیچ جایی نخواهد رسید. یعنی هیچ نوع معامله اقتصادی نمیتونه جای یک نوع تضمین امنیتی رو بگیره. اول طرف اون نظام غالب باید از این مسئله که شما هیچ نوع خطری متوجه اون نمی کنید و به حساب همداستان هستید با او، از این تضمین پیدا بکنه و بعد شما میتونید به اصطلاح وارد حوزه
همکاری اقتصادی و غیره و اینها بشید. اقلا تجربه چین و خب چین با اون چین غولاسا و چین با اون قدرتش به هر حال این تجربه اونها بود و دلیل نداره که برای ایران متفاوت باشه. یه اتفاق دیگه هم توی چین افتاد که اونم از قلم میفته و اینه که در واقع کاری که دن سیاوپینگ کرد در واقع یک مقدارم خیلی با هرج و مرج و بی برنامه و بی ضابطه بودش و خب این میتونیم حدود 10-11 سال بعدش منجر به اون شورش میدان تیاننمن شد. خب چون بیکاری زیاد شد، تورم زیاد شد، به اصطلاح مردم عدم احساس ترس میکردن از حساب اون تضمین‌های زمان سابق دیگه وجود نداشتش و خب مسئله کراپشن و فساد و غیر و اینها خیلی خیلی بالا گرفتش و در واقع اتفاقی که افتاد به طوری بود، انقدر مسئله حاد بود که اصلا در رهبری شکاف افتاد. یعنی شخص اول و دوم مملکت به نوعی معتقد بودن که اتفاقا کسانی که دارن اعتراض میکنن، دانشجویان، کارگران و غیره، اینها حق دارن و باید یک جوری با اینا راه اومد و مدارا کرد. ولی خب هسته سخت قدرت اونها رو به اصطلاح عزل کردش و این جنبش رو سرکوب کرد. اما به استایل چینی، میدونید چینی‌ها هم سرکوب میکنن هم سازندگی میکنن، یعنی هیچ تضادی هم بین این دوتا نمیبینن، اینا رو مکمل هم میدونن و اینا افتادن که اون نظام اقتصادیشون رو سر و سامون بدن. و اینجاست یک شخصیتی دیگه میاد روی کار که خیلی شخصیت مهمی هستش به اسم ژورونگجی که شهردار پکن بود و نهایتا هم به پرومیر چین، مقام پرومیر رسید، یعنی شخص دوم مملکت به اصطلاح. و این اومد یک رفرم خیلی عمیق نظام بانکی رو کرد که حالا من دیگه وارد جزئیاتش نمیشم، فقط اینو میخوام بگم که در واقع الهام گرفته از نظام بانکی ژاپنه که همونطور که گفتم یک طراحی خیلی ظریفی داره، پالیسی بانکس داره، با بانک‌های دیگه داره و یک نظام متمرکزه و صدور نقدینگی یا تولید نقدینگی که اساساً تولید وامه، یعنی نقدینگی در واقع اسکناس و اینها 2-3%، 5%، 95% وامه و این بسیار کنترل شده است، هم حجمش هم این که اصلا به چه مصرفی میرسه برای زیر ساخت‌ها، برای توسعه توانمندی صنعتی، برای توسعه روابط بازرگانی و کشاورزی و غیره و غیره. و پس بنابراین ما اینجا واقعا این دو شخصیت، یعنی مائو از یک طرف که قبل از دن شیاوپینگ بودش و ژورونگجی بعد از دن شیاوپینگ، خیلی خیلی نقش کلیدی رو ایفا میکنن. ژورونگجی اتفاقا الان 97 سالش، هنوز زنده است، خاطراتش هم نوشته و در واقع خیلی به اصطلاح خوندنی خاطراتش و خیلی چیزا آدم یاد میگیره. یعنی اگه کسی هم واقعا بخواد بره چین الان مثلا یه مقدار به اصطلاح مشاوره بگیره و ادوایس بگیره، فکر کنم بهتره بره آقای ژورونگجی رو ببینه و همکارایی که اون داشتش که حالا اونا مثلا ممکنه 70-80 سال سن داشته باشن و این یه کار بزرگی رو در چین کردن و این به اصطلاح کتاب‌هایی هم اتفاقا چاپ شده، چون خیلی متخصصین خارجی رو هم آوردن. یک بانکدار امریکایی هست به اسم جیمز استن که اصلا داستانی رو کاملا نوشته، تو بانک‌های غربی کار میکرد و بعد تو بانک‌های چینی کار کرد، این که چطوری اصلا ژورونگجی نظام بانکی رو کاملا ترتمیز منضبط کرد و راه انداخت. و فقط هم نظام بانکی، اصلا سیستم به اصطلاح مالیاتی، یا مثلا فرض کنید منع این که مثلا PLA که People's Liberation Army، ارتش به اصطلاح آزادی بخش چین هست که در کارهای مثل سپاه، در کارهای به اصطلاح اقتصادی خیلی دست داشتن، اونها رو از اونها خارج کرد و واقعا یعنی یک مهندسی، یعنی یک نظام مالی چین رو دوباره مهندسی کرد و از اونجاست که ما می‌بینیم از 20 سال اخیر تونسته از اون مخمسه تیاننمن و اون اوضاع خیلی آشفته بتونه خودش رو نجات بده. پس این هم یک مثالیه که نظام سرکش در واقع موفق میشه، یعنی نه فقط قدرت سیاسی رو به دست میگیره بلکه میتونه خودش رو با استفاده از یک سری اهرم‌ها وارد بازی بین‌المللی بکنه و خب به عنوان یک کشور معمولی محسوب بشه. البته چین دوباره الان به عنوان یک رقیب خیلی سرسخت شناخته شده، ولی خب دیگه انقدر بزرگ شده که نمیشه به سادگی از پسش بر اومد و به قول معروف این خرش از پل گذشته. ویتنام یک مقیاس خیلی کوچکتری مثل چین هستش، ولی این هم نکته مهمیه. یعنی وقتی راجع به ویتنام صحبت میکنیم
همه مثلا راجع به این صحبت میکنن خب اینا با فرانسوی‌ها جنگیدن یا اینا مثلا با امریکایی‌ها جنگیدن، ولی چیزی که از یاد میره اینه که بعد از اینکه اینها علیه امریکا پیروز شدن 1975 چند سال قبل از انقلاب خودمون، اینها تا حد خیلی زیادی متکی شدن به اتحاد جماهیر شوروی و به طوری که به اصطلاح این برای چین خیلی مشکل زا شد که چین اصلا یک نوع مداخله مرزی کردش در ویتنام و چینی ها در واقع اون رژیمی که توی کامبوج با سر کار اومده بود، پل پوت رو به جون ویتنام انداختن و حمله کردن به ویتنام، چندین هزار نفر ویتنامی کشته شدن و غیره و اینها. کل داستان این که به هر حال ویتنام وارد یک جنگ 10-11 ساله شدش، یعنی ویتنامیا حمله کردن به کامبوج و پل پوت رو ساقط کردن و همونجا موندن تا از اون ناحیه به حمله و اینها نشه. و نکته مهم اینه که تا زمانی که ویتنامیا اونجا بودن روابط ویتنام با امریکا کاملا تیره بود. امریکا خیلی حساس بود روی نفوذ اتحاد جماهیر شوروی در این منطقه و خب ویتنام رو هم به عنوان یکی از اقمار اتحاد جماهیر شوروی میدید و بنابراین به اصطلاح با تحریم و رفتار خیلی به اصطلاح سختی نسبت به ویتنام داشت. و وقتی که ویتنامی ها هم به اصطلاح یواش یواش دیدن خود اتحاد جماهیر شوروی هم داره از هم میپاشه و گورباچوف اومد روی کار و چند سال بعد از اون خودشون از سر خود کشیدن خودشونو بیرون از کامبوج و تنها در اون موقع بودش که اینا تونستن مذاکراتشون با امریکایی‌ها در رابطه با عادی سازی روابط به اصطلاح اثر بگیرن که اینم با وساطت جان کری و جان مکین، یعنی از حزب دموکرات و از حزب جمهوری خواه که هر دوشون در ویتنام جنگیده بودن و حتی مثلا اسیر جان مکین مثلا اسیر شده بود در ویتنام در عرض 5 سال و اینها، چون خلبان بود و هواپیماشو زده بودن و اینها. با وساطت اونا در دوران کلینتون اینا روابطشون رو عادی کردن و خب بعد کلینتون رفت اونجا، اینا وارد با World Trade Organization شدن، یعنی اون به اصطلاح سازمان به اصطلاح بین‌المللی تجارت و غیره و به عنوان یک کشور عادی تونستن جذب سرمایه کنن و غیره و غیره. ببینید پس این هم مسیر برده. بنابراین این هم میتونه برای ایران یک نوع سرمشقی باشه، ولی خب شرط اصلیش اینه که باید اول یک معامله امنیتی خیلی شسته رفته بشه و بعد اینها بتونن وارد فاز بعد بشن. ورژن سوم هم که حالا من خیلی دیگه کوتاه میگم چون فکر کنم خیلی هم طولانی شد، میبخشید. به طور کلی اینه که ممکنم هست، یعنی این احتمال هم هست که تقابل بین اون کشور به اصطلاح چالشزا و سرکش با نظام حاکم در واقع اصلا حل و فصل هم نشه، یعنی بیفته در یک حالت بینابینی و این تقریبا یک خاصیت دائمی به خودش بگیره. یعنی این هم ممکنه. منتها من اعتقادم اینه که وقتی ما به کشورهایی که تو این موقعیت گیر کردن نگاه میکنیم میبینیم با مورد ایران خیلی تفاوت‌های اصلی دارن و بنابراین من بعید میدونم در مورد ایران اینطوری باشه. یعنی در مورد ایران به اصطلاح ادامه این حالت بینابینی نبرد نباخت نجنگ نصلح من فکر میکنم خیلی احتمالش کم هستش. بنابراین یا از مسیر شکست باید بره جلو یا از مسیر پیروزی و خب اون شرایط کلیش رو هم من دیگه توضیح دادم و اینها. ولی فقط برای اینکه این حالت سوم رو هم از نادیده نگیریم، ببینید مثلا فرض بکنید روسیه الان بیش از 100 ساله کشور به اصطلاح یاغیه در واقع، یعنی هنوز نتونسته رابطه خودش رو با به هر حال نظم غالب به اصطلاح چیز بکنه، تنظیم بکنه. با اینکه به هر حال خب مثلا دوران خروشچف مثلا همزیستی مسالمت آمیز، سیاست همزیستی مسالمت آمیز بود، در دوران برژنف مثلا دتانت بود و غیره. ولی خب روسیه که شد اتحاد جماهیر شوروی، بعد فروپاشی اتفاق افتاد، بعد حالا یک نوع بازسازی اتفاق افتاده، هنوز این مسئله ادامه داره و خب اون چون یک ابرقدرته، میدونید یک ابرقدرت، قدرت هسته‌ای، قدرت مسلمه به اصطلاح وسعت جغرافیایی و مواد به اصطلاح منابع طبیعی و غیره، و تنها حالتی که ما بتونیم تصور کنیم این یک جوری حل و فصل بشه رابطش با غرب اینه که اگر در آینده خطر چین اونقدر زیاد بشه برای غرب که این اصطلاح مجبور بشن روسیه رو به اصطلاح امتیازاتی بهش بدن، با خودشون نزدیک بکنن که چین رو منزوی بکنن. یعنی درست عکس همون کاری که امریکا با
در سالهای 60 و 70 کیسینجر و نیکسون کردن، یعنی با چین هم داستان شدن که شوروی رو منزوی بکنن و ممکنه مثلا عکسش اتفاق بیفته. کره شمالی هم همینطور ابرقدرت نیست، ولی خب قدرت هسته‌ای 20 سال کلاهک‌های هسته‌ای و غیره داره و خب بنابراین به زودی هم به این هیچ چشم اندازی هم وجود نداره که این تخاصمش با غرب تمام بشه. نه کسی میتونه بهش حمله بکنه و اونم یک جوری جامعه خودش رو با مشت آهنین داره اداره میکنه و مستقل هم هست، یعنی هم از چین مستقل هست، هم از روسیه مستقل هست و اونا روابطی داره و معلوم نیست واقعا این چی بشه. میدونید مثال سومش هم کوباست. میدونید کوبا هم مثلا 20 سال قبل از ما انقلاب کرد، میدونید، ولی خب هنوز هم یک حالت بینابینی داره، گرچه حالا به نظر میاد که امریکا میخواد کارشو یکسره بکنه، میدونید، و فکر کنم در این کار موفق هم بشن، چون کوبا به هر حال پشتیبانی رو که از اتحاد جماهیر شوروی که داشت که اون که از بین رفت و با ونزوئلا روابطش رو قوی کرد و خب اونم دیگه به خاطر این جریانات اخیر از بین رفته و حالا سعی کرده مقدار از مکزیک مثلا نفت بگیره، سوخت بگیره غیره، ولی خب توی یک محاصره دریایی هست و در تنگنا قرار داره. ولی واقعا لزومی هم نیست این مسئله حل و فصل بشه، چون در واقع کوبا در یک کشور حاشیه نشینه در واقع در نظم جهانی، مثل ایران نیست که مثلا وسط میدونید این تمام به اصطلاح چه میدونم اتصال مثلا آسیا، اروپا، آفریقا، خاورمیانه، خلیج فارس، تنگه هرمز و بنابراین خیلی مهمه که این مسئله ایران مدیریت بشه و بنابراین من فکر می‌کنم بعیده، چون ایران نه مثل کوبا حاشیه نشینه، نه مثل کره شمالی بمب اتم داره، حداقل فرض ما این هستش، و نه مثل شوروی ابرقدرته و به خاطر همین فکر می‌کنم اون حالت بینابینی دائم یا عدم برون رفت به اصطلاح در مورد ایران صادق نباشه و بنابراین ما مسلماً یا با سناریوی به اصطلاح شکست یا با سناریوی حالا پیروزی اونطوری که تعریف کردیم روبرو خواهیم شد. من دیگه فکر کنم اینو تمام میکنم اینجا و دیگه اگر حالا صحبتی بود میتونیم به هر حال این مقدار بحث بدیم، مثلا دکتران امنیتی چی میتونه باشه برای ایران که بتونه در اون غرب آسیا که موقعیت خیلی پیچیده‌ای داره، اسرائیل هست، امارات هست، غیر، هند بازی میکنه، پاکستان بازی میکنه، عربستان و غیره، خیلی موقعیت مقدار پیچیده‌ای، چجوری میتونه اونجا بازی بکنه که بتونه یک معامله امنیتی اونطوری که چینی ها معامله امنیتی کردن با امریکا یا ویتنامیا کردن، ایران هم بتونه بکنه و بتونه یک گشایشی به اصطلاح به وجود بیاره. و اگر نتونه این کارو بکنه دیگه خب مسلماً مسئله رفاه اصلا کاملا منتفیه، چون هیچ نوع فعالیت اقتصادی به اصطلاح با مفهوم اتفاق نخواهد افتاد و به اصطلاح شرایط اقتصادی وخیم‌تر میشه، تنش‌ها وخیم بیشتر میشه، نارضایتی و جنبش‌ها و شورش‌ها و حالا قیام هر چیزی بیشتر میشه، سرکوب بیشتر میشه و بعید نیست در چنین شرایطی اون رژیم اگر واقعا تواناییش رو داشته باشه بره به طرف سلاح هسته‌ای و به نوعی یک سناریوی کره شمالی مثلا فرض بکنید رقم بخوره، که اینها دیگه باید دید چجوری به اصطلاح جریانات ادامه پیدا خواهد کرد. پس من دیگه اینجا صحبت رو تمام میکنم. میبخشید از فکر کنم وقتم هم خیلی تجاوز کردم. به هر حال میتونیم حالا هر صحبتی، کامنتی اگه بود یا سوالی بود بتونیم با هم نگاه کنیم. متشکرم. خیلی متشکر آقای دکتر جلالی، بسیار سخنرانی پربار و اطلاع بخشی بود، به خصوص که شما با این دید ویژه‌ای که دارید در واقع یه چشمانداز میدید از همه کشور، از فرایند رشد و توسعه در همه کشورها از هر سنخ و ترازی، و ما چندان عادت نداریم به این چشمانداز. ما یاد گرفته بودیم از دوران جوانی که کشورها رو در چارچوب اردوگاه ها با هم دیگه مقایسه بکنیم. کسی جرئت نمیکرد تو دوران ما که مثلا ویتنام رو با ژاپن مقایسه بکنه و از مقایسه اینها هم درس مشترکی بگیره، درس آموزنده‌ای بگیره که به سود کشور خودشه. من فکر میکنم شاید
بخشی که من سخنرانی شما کردم اینه که در جریان دهه‌های اخیر یه جور به اصطلاح پارادایم چینج ایجاد شده تو نظریه رشد و تقریبا همه صاحب نظرها از اون دیدگاه قدیمی که اقتصاد آزاد و رشد بر پایه روابط اقتصادی آزاد رو راه حل کشورهای رشدیابنده می‌دونستن عدول کردن و نقش دولتی رو که کارآمد باشه، دولتی که کاردان باشه و فاسد نباشه و مورد اعتماد مردم باشه رو برجسته میکنن و در واقع نقش کلیدی بهش میدن در هدایت اقتصاد و در دانش رشد. و این رو شما به خوبی نشون دادید که هم در مورد ژاپن صدق میکرد و هم در مورد چین و ویتنام. به هر صورت این نشون دهنده اینی که کاری که شما انجام میدید کار نوعی است و من خیلی امیدوارم که ادامه بدید و به طور قطع مفید واقع خواهد شد در تغییر دید همه ما نسبت به مسئله رشد. thank you